امیدوارم حالتون خوب باشه. من امروز میخوام این زودپز برقی فیلیپس رو بهتون معرفی بکنم. سری 3000 آل این وان کوکر نوشته روش و از سری های خیلی سریع فیلیپسه که مثلا اینجا نوشته که توی 7 دقیقه میتونه به صورت اتوماتیک اون فشار اون بخار رو کم بکنه که بتونید سریعتر غذاهاتون رو آماده کنید. حالا این فعلا جعبهش و شکلش و خیلی سریع و خیلی اتوماتیک طور میتونید غذاهاتون رو راحت باهاش آماده بکنید. اینا محتویاتشه و تو 30 دقیقه میگه که میتونید باهاش خیلی راحت غذا درست بکنید و اینکه میتونید مثلا به عنوان گرم کردن غذا، مثلا حتی میتونید غذا رو فقط به عنوان گرم کردن استفاده کنید، میتونید به راحتی تمیزش کنید و اینکه حالا خودش هم یه سری توش دستورهای غذایی گذاشته که بتونید راحت با چند تا دکمه آماده بکنین غذا رو. حالا بریم که جعبه رو باز بکنیم. خب محتویات داخل این، اولا اینکه اینجا یه دونه قفل داره که این قفله یعنی حالت عادیش که رو اینو بزنید باز نمیشه، باید اینو حتما باز کنید، این باز میشه و اینا محتویات داخلشه که یه دونه اینو داره، یه دونه مخصوص اندازه گیریه، یه دونه هم اینه و اینم اون درش خود بیشتر باز میشه، اینم اون ظرفه، اینم که خالی، این تو این ظرف اصلیشه که قراره که همه چی توی این درست بشه، مثل همون ظرف زودپزه. و اینم من بهتون نگفتم این هم زودپزه هم آرامپزه، هم میتونید توش مثلا ماست درست کنید، چند تا حالت مختلف داره. این میبینید که تا ماکسیموم آبی که میتونه بگیره اینجا، ببینید قسمت رایس هم داره. الان اینجا این 5 لیتر میزان حالا آبی که میتونه داخلش قرار بگیره، یا مثلا شما بخواید خورش درست کنید. رایس هم یعنی شما برنج هم میتونید درست کنید، ولی اول قبل از اینکه بخواید هر کاری انجام بدید باید اول تمام قطعات رو دونه دونه تمیز کنید. اینجا الان روی درش همونطور که میبینید اینجا یه دونه پیچ داره، پیچ رو که باز کنید این میاد بیرون و میتونید تمام این قطعات رو جداگونه بشوریدشون. اینجا هم قسمت بخارشه، جداگونه میشورید، خشک میکنید، حتما خشک باشه وقتی که میذارین داخلش چون خراب میشه و به برق هم نباشه وقتی دارید این کار رو انجام میدید. بعد که خشک شد اینو بذارید و دقت کنید که حتما ته این قابلمه به این قسمت هیتره در تماس باشه، یعنی به این هیتر کاملا بخوره بعد از اینکه خشکش کردید، یعنی فشار بدید که این قشنگ داخل این بشه. بعدم که اینو از این بره اینو بعد از اینکه قطعاتش رو تمیز کردید اینو باید که ببندیدش تا جایی که کامل سفت شه. حالا فرض کنیم که الان ما اینو شستیم و همه قطعات هم اوکی کردیم. بعد از اینکه بستیم مثلا حالا من اینو قفل میکنم و اینو میزنم به برق. ببینید وقتی که اینو به برق میزنم تمام منوی این دستگاه فعال میشه و روشن میشه که شما میتونید از توی منیوی این انتخاب کنید که قراره که چی کار کنید. مثلا همونطور که میبینید الان اینجا یه قسمت بخار داره، قسمت مثلا تایمر داره، اینجا قسمت فیوریتشه، اینجا مثلا الان مثلا وقتی که اینو میزنید میگه به من تایم بده که چقدر میخوای چیز کنی و با این دکمه فعال میشه، با این دکمه کنسل میشه.
یا اینکه توی منوها میتونید انتخاب کنید که میخواین چی کار کنید، که حالا هر کدوم این منوها رو توی دفترچش توضیح داده که شما مثلا هر کاری بخواید بکنید میتونید از توی این انتخاب کنید، که حالا من منوش هم یه توضیح بهتون میدم. اینو من الان کنسل میکنم فعلا تا از روی منوش بهتون بگم که چجوری باید استفاده کرد. خب الان حالتهای مختلفش رو میخوام بگم. همینطور که روی منوی روی برچسب اینجا نشون داده، ببینید این علامت یعنی که این علامت ها رو باید دقت کنید. این یه در واقع یه تنظیمات فیوریتی رو شما میتونین انجام بدین که حالا دستورش توی اون دفترچش هست که حالا بعداً توضیح میدیم. این برای اینه که حالت غلظت پیدا کنه، یعنی قوام پیدا کنه. این برای وقتیه که میخواین یه چیزی رو اضافه کنید به غذاتون، که وقتی این دکمه رو میزنید، مثلا در حین پخت این دکمه رو میزنید، دستگاه آماده میشه، بهتون ارور میده، میگه باز کن در دستگاه، که شما بعد اینو از این حالت اینجوری کنید، درش رو باز کنید. بعد که مواد رو اضافه کنید میتونید، یعنی بعد که مواد رو اضافه کردین در رو که ببندید و قفل کنید، خودش ادامه کار رو انجام میده. این سایز گوشت رو بهتون میگه، که میگه ابعاد بزرگه مثلا یه تیکه است یا ابعاد کوچیک کوچیکه، که میتونید بر اساس اون انتخاب کنید. و این دکمه تیک یعنی شما تمام اون چیزها رو تایید میکنید. بعد حالا مثلا شما برای دستور پختاتون این 4 تا این و 4 تا این ور گزینه دارید، که این گزینه و این گزینه یه سری دوباره گزینه دارن، یعنی این یه سری چیز داره، اینم این بالایی هم یه سری چیز داره. این الان به شما میگه که شما یه دستور خاصی رو مثلا میخواین انجام بدین. یه دستورهای پیشفرض آماده داره، مثلا شما میخواین برنج درست کنید، مثلا دیگه تنظیماتش رو خودش تعیین میکنه که چی باشه، گرماش چقدر باشه، زمانش چقدر باشه. این برای کزارمیش پیلاو یعنی برنج سرخ شده، حالا من بعد اینو نگاه کنم اینم چیه. این برای سوپ و لوبیا و این چیزا خیلی ایدئاله. این برای مثلا فرنی و این چیزا خیلی خوبه. این برای مربا خوبه. این برای ماست خوبه. پس این گزینه خاصش، این 4 تا گزینه رو بعدش بعد انتخاب کنید، تیک بزنید. بعد این برای حالت چیه؟ برای حالتیه که مثلا شما با در باز، مثلا حالتی که رو مایتابه دارین یه چیزی رو سرخ میکنین، درست میکنین. مثلا شما مثلا سبزیتون و گوشتتون و لوبیاتون اینا رو میخواین سرخ کنید، بعد در دستگاه رو ببندید و برید رو حالت زودپز. از این حالت استفاده میکنید. این که این جزء دربازا باید انجام بشه. این برای اینه که همون کاری که کردید رو دوباره تکرار کنید. مثلا تموم شده دیدین نپخته، دوباره میخوایم بزنیم اون حالت بدون اینکه تنظیمات خاصی انجام بدین، حالت قبلی رو تکرار میکنه. این برای حالتیه که معمولا وقتی پختتون انجام میشه تمام میشه، دستگاه میره رو حالت استندبای، شما میخواین گرم نگه دارین غذا رو، میزنین یه تایمی هم بهش میدین خودش غذا گرم نگه داره. مثلا مهموناتون اومدن، مثلا یه 10 دقیقه قبلش میخواین غذاتون گرم باشه وقتی که میان. اینجا هم گفتم دوباره ما 4 تا گزینه دیگه داریم. این گزینه و این گزینه، یعنی این دوتا حالت زودپز دارن، این دوتا حالت آرامپز دارن. این فرقش با این گزینه تو اینه که جفتش با بخار انجام میشه، ولی این شما پرشرش رو، یعنی اون بخارش رو مشخص میکنید، یعنی بر اساس تایپ گوشت مشخص میکنید که چه فشاری رو باید داشته باشه. مثلا برای گوشت گوساله مثلا فشارش روی 70، مثلا برای مرغ کمتره، مثلا روی 40 مثلا. این بخار ولی اون فشارش ثابته روی 10، ولی این آیتما هم داره ولی رو 10 میپزه، نمیتونی تغییرش بدی. اینا هم که آرام پزن ولی دوتا حالت مختلفن بر اساس اینکه جفتشون آرام پزن، ولی یکی با دمای بالا میپزه، یکی با دمای پایین میپزه. اینم از این. اینا هم که دیگه مثلا این قفلشه وقتی که میبندی و وقتی بازش میکنی و
اینم که برای اینه که مثلا بخوایم ببری بالا اون چیزشو، فشارشو. این تایمرشه که تایمر بهش میدی، قفل کودکشه. این خیلی مهمه، این مال وقتی که مثلا شما میخواین دیرتر شروع کنه به کارش. تنظیماتو بهش میدی، مثلا میگی نیم ساعت دیگه روشن کن این کارا رو انجام بده. اینم برای اینکه یه خورده بیاره پایین فشارو، آزادش کنه فشارشو. حالا وقتی که ما میایم توی اینجا، ما این گزینه ها رو داریم. حالا به صورت عملی اگه بخوایم نشون بدیم، مثلا این الان اون حالتیه که بهتون گفتم حالت خاصشه. شما اینو میزنین، از توی اینا میگه انتخاب کن. مثلا میخوای برنج درست کنی، میخوای مثلا سوپ درست، مثلا الان میخوام سوپ درست کنم. سوپو با 70 داره انجام میده. وقتی که من اینو بزنم، این شروع میکنه به کار کردن به این صورت. بعد حالا مثلا من میخوام الان به سوپم یادم رفته مثلا سیب زمینی اضافه کنم. اینو میزنم اینجا، چقدر جای انگشت افتاد. این به من ارور میده، میگه این قفل رو باز کن. من قفل رو باز میکنم، اینو میزنم، این باز میشه. بعد موادم رو اضافه میکنم. تموم که شد، میبینی این الان به حالت چیز معلق در اومد. تموم که شد درشو میبندم. باید حتما قفلش کنم، داره فشار نشونه میده که قفلش کن. قفلش که کنم خودش شروع میکنه به ادامه کارش. خب حالا من اینو کنسل کنم. حالا الان من میخوام بیام مثلا روی حالت آرام پذیر، یا مثلا میخوام بیام روی این حالتی که چند تا حالت داشت. اینو میزنم، میگه گوشت تو انتخاب کن. من خب مثلا با همینا بازم بعد انتخاب کن، چون تاچ اونطوری نیست. من میام مثلا میگم من میخوام گوشت گوسفند باشه، مثلا سایز گوشتم هم مثلا یه تیکه نیست، مثلا چند تیکه است. اوکی. میبینید که روی 70 میزنم که شروع کنه. این میخواد شروع کنه دیگه. دوباره اگه بخواین چیزی اضافه کنین، دوباره اینو میزنید، دوباره اضافه میکنید. من دوباره اینو کنسل میکنم. بعد مثلا میخوام غذام چیز شه، داغ بمونه فقط. میام اینجا، ببخشید این داغ بمونه نبود، این داغ بمونه. البته چرا؟ چون شکلاشون شبیه همن. این دوتا رو نگاه کنید. این الان برای غلظت، این برای غلظت، این برای گرموندن. فرقاشون رو نگاه کنین، این و این. خب دیگه بقیه گزینه‌ها، اینم برای گرموندن غذایه که وقتی اینو انتخاب میکنین، میام الان روی این مثلا اینو میزنید، این دیگه خودش غذا رو براتون گرم نگه میداره، شروع میکنه به گرم کردن. و من اینو میبندم. دیگه یه گزینه دیگه هم میخواستم نشون بدم. اینو میخواستم نشون بدم. اینم اون حالتی که فقط با روی 10 تنظیم شده و شما نمیتونید تغییرش بدین، ولی میتونید انتخاب کنید چه گوشتی مثلا باشه. مثلا من میزنم همین گوشته باشه و این شروع میکنه به کار کردن. اینم از این. حالا بعدش میتونیم عملی اینا رو بهتون نشون میدم، ولی من چون هنوز مواد یعنی ظرف این هنوز نشسته و بعد کاملا تمیزش کنم و شروع کنم، موقعی که شروع کردم به انجام این کار بهتون نشون میدم. اینم که دفترچه‌شه که میبینید که اینجا رو نشون داده که اول بشوریدش و بعد خشکش کنید و بعد بذارید توی، بعد بزنید به برق و حالتهای مختلف. و اینم این که توی این جدول هم نشون داده که مثلا بر اساس این که مثلا حالا شما روی این حالت اگه قرار بدید که قابل تنظیمه، مثلا برای گوشت گوساله مثلا دیفالتش 30 دقیقه است، بعد دیفالت پرشرش هم فشارش هم روی 70. اینا رو نشون. برای آرام پزا، برای حالت پخت روی 10 ببینید 10 ثابته. اینا هم که اون اوزل اسپیشالاست دیگه که بهتون گفتیم.
اینم که دوباره از اول میخواد یعنی چیز کنه، اینم گرم نگه داره، اینم غلظت و اینم برای چیه هم که یه چیز رو مثلا انگار میخوای سرخ کنی. اینجا کیپ وارمش هم میبینید دیگه، گرم بخواد غذا رو نگه داره. کوکینگ تایمش رو زده مثلا همینجوری تا وقتی که شما کنسلش کنید این تا 12 ساعت غذا رو گرم نگه میداره و اصلا شما نمیتونید کوکینگ تایمش رو دستکاری کنید، خودش میاد چیز میکنه تا 12 ساعت گرم نگه میداره، اینکه شما کنسل کنین اون حالتشو. این حالت رو انتخاب کردم و استارتش میکنم. در اینم باز گذاشتم. این قابلمه قبل از اینم چون این حالت رو زدم داغه، یعنی داغ میشه وقتی اینو میزنی. ببینید یه دونه از اینا روشن شده تا اینکه کامل اینا همشون روشن شد. خب من اول روغن رو میریزم اینطور، بعد پیازم رو میریزم توی. من میخوام قیمه رو به شما نشون بدم که چجوری باید درست کنید. مثلا اگه بخوایم یه چیزی رو سرخ کنیم، مثلا من الان پیازم رو با روغن ریختم، میخوام توی این آماده کنم. اینو میذاریم تا قشنگ پیازش سرخ. میبینید مثل همون قابلمه عادی، فقط خیلی مواظب باشیم با همین قاچاق این کار رو انجام میدیم، با قاچاق چوبی که این ظرفش خراب نشه. حالا گوشت رو میزنیم توش، گوشت گوسفندیه و همین قطعات کوچیک باید که دستگاه انتخاب کنیم. گوشت گوسفندی قطعات کوچیک، پودر دارچین، زعفران، در آخرم رکنش اضافه میکنم. از 3 تا قاشق بزنم و کسبیم. دیگه بهش هیچی نمیزنیم، نه نمک نه فلفل، فقط آب جوش میریزیم توش و میذاریم به اون حالتی که بهتون میگم. خب من حالا آب جوش رو میریزم توی این. دقت کنید که حد ماکسیموم رو نباید رد کنیم، خط ماکسیموم که کشیده دیگه. حالا من یه هم میزنم که کامل قاطیش نمیاد به هم دیگه. از بغلاش هم هرچی بسیم کامل نسوزه. حالا در این میبندم، مفتش میکنم. بعد روی همین حالتی که هست اینو انتخاب میکنم، گوشت گوسفند رو انتخاب میکنم، اینه گوشت تکه رو انتخاب میکنم و استارت میکنم. به این صورت دیگه باید صبر کنیم تا کارش تموم بشه. خب این الان از اینجا میبینید که همینجوری این فشارش داره میره بالا، 18 19 20 تا برسه به اون فشاری که برای گوشت گوسفندی مناسبه و بعد اون 20 دقیقه رو شروع میکنه به انجام دادن. اینجا هم میبینید که وقتی رسید به اون در واقع فشار 70 شروع کرد تازه تایمرش کار کردن، از 20 دقیقه شد 19 دقیقه.
خب میخواستم بهتون اینو نشون بدم که وقتی تایمش تموم شد خودش شروع کرد به بخار بیرون دادن. یعنی الان اگه نگاه کنید به این صورت همینجوری هی بخار رو میده بیرون تا وقتی که این عدد 68 برسه به عدد 0 که بعد ما بتونیم درش رو باز کنیم. خیلی هم سیفه به نظرم، خیلی سیفه. خب دیگه بخارای آخر رو داره میده بیرون، همونجور که میبینیم خیلی کم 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 دیگه داره بخار ازش در میاد و کامل دیگه الان اینجا 1 نوشته و منتظرم ببینم که من میتونم الان درش رو، بله بوق زد که دیگه الان میتونیم درش رو باز کنیم. خب من الان اینو باز کردم و دوتاش رو میزنم، درش باز میشه. اوه چه بخاری کرد، گوشت اومدن رو آب، میبینی معلومه که پخته. خیلی جالب بود، یعنی کلا توی یه رو فکر میکنم، یعنی تا بخواد اون حالت بخار رو بگیره، یعنی ما بگیم 20 دقیقه، ولی بخار رو که به اون حد لازم رسوند تو یه رو غذا رو آماده کرد. یعنی الان این گوشتاش کاملا پخته. الان من تست میکنم ببینم اگر اوکی باشه. زینا الان بله اصلا کاملا مشخصه که پخته، اینها کامل پخته و آماده است دیگه. الان من میتونم لپش رو بهش اضافه کنم و بذارم که به حالت غلظت غلیظ بشه. حالت غلیظ شدنش هم که ببین الان میبینین این الان اتوماتیک رو حالت گرم موندن نگه داره، خودش میمونه رو حالت گرم، سعی میکنه غذا رو گرم نگه داره، مگه اینکه شما از این حالت بیاین بیرون. که اگه از این حالت بیاین بیرون دیگه گرم نگه نمیداره. حالا چون این الان این مرحله رو گذرونده، توی این حالت ما میتونیم بذاریم که غلیظ شه، یعنی این اون حالت غلیظ شدن است. حالا الان اینجا به ما میگه که چقدر میخوای بمونه. مثلا من میزنم مثلا ببین بیشترین میزانش 15 دقیقه است، چون منم اولین باره دارم استفاده میکنم. 15 دقیقه رو میزنم و تو این حالت هم همونطور که میبینید این باید اصلا انگار درش باز باشه. بله چون خودش هم الان درش بازه توی این عکس، یعنی این به حالت در باز باید باقی بمونه تا اینو به حالت تا اینو غلیظش کنه. حالا من طبق عادتی که دارم یه دونه قرص مرغم توش میندازم که به غلیظ شدنش هم بیشتر کمک کنه. خب من الان قرص مرغم رو بهش اضافه میکنم. اینو من کامل خوردش کنم. این قرص مرغ رو همیشه توی این مرحله اضافه میکنم و توی این مرحله بهش نمکم اضافه میکنم. با توجه به قرص مرغ ریختم، بعد نمکم مواظب باشم که خیلی نشه و یه مقدارم بهش فلفل سیاه اضافه میکنم. بعد دیگه لپه رو بهش میزنم و یه مقدارم گلاب میزنم بهش. میتونید پوره گوجه فرنگی هم بهش اضافه کنید یه مقدار. خب یه خورده آب لیمو توش میریزم. خب من لیمو عمانی من بهش اضافه میکنم. الانم لپه هم داره آماده میشه، داره میپزه و این که من یه دونه هم رخ لیمو عمانی دارم که از ایران آوردم و میخوام از اون هم به این خورشتم اضافه کنم. اونم خیلی غذا رو خوشمزه میکنه.
پنزه یه قاشق غذاخوری من اضافه میکنم. خب من دوباره اینو میذارم روی حالت این حالت که غلظتش رو زیاد میکنه، میذارمش روی مثلا 15 دقیقه روشنش میکنم و حالا لپه هامو بهش اضافه میکنم. نمک و فلفل و آب لیمو که اندازه بود میزانش. یه ذره دیگه باید بهش لپه بریزم. من دیگه اون حالت رو نرفتم که وسطش میتونیم یه چیزی بهش اضافه کنیم، چون واقعا نیازی نبود، چون همون میزان گوشتی که ریخته بودم همون قدر خواستم باشه. چیز اضافه تری نمیخواستم بهش اضافه کنم. خب الان همه چیش اندازه است و این الان داره داغ میشه. الان هم دلم خواهد یه مقدار پوره گوجه بهش اضافه کنم، خیلی کم، و در آخر هم یه مقدار خیلی کم گلاب. خب من دیگه تموم شد اون حالتی که گذاشته بودم و الان که میبینید از حالت غلظتش خیلی بیشتر شده و ببینید که چقدر جا افتاده، گوشتش و لپاش کاملا پخته، خیلی خوب شده، خیلی خوشمزه شده، یعنی اصلا نگم براتون. کلا که من از این دستگاه راضی بودم. فقط یه نکته منفی که داره اینه که غلظتش رو وقتی که میخواین انتخاب کنین از 15 دقیقه بیشتر نمیشه. مثلا من ممکنه بخوام مثلا نیم ساعت بذارم یا 1 ساعت بخوام بذارم، یعنی روی یه رو وای میسته. شاید اگه تایمش بیشتر بود بهتر بود، ولی در کل خیلی چیز خوبی بود، چون غذاتون نه ته میگیره نه مثلا بگین نمی. ببخشید قطع شد. خیلی به نظرم چیز جالبی بود. حالا من میذارم این سرد بشه، بعد میریزمش توی یه ظرف یا توی قابلمه، میذارمش توی یخچال. فقط حواستون باشه این ظرف کامل بشورید و این قسمت هم جدا کنید، با این پیچ جدا کنید، کامل بشوریدش، بذارید خوش شه که بعد دوباره اینا رو بزنید توش. و حتی این قسمت ها رو هم با دستمال تمیز کنید که نمونه خراب بشه. من خودم دستمال آماده گرفتم، دستمالایی که توش وایتکس داره، بعضی توش صابون داره، خیلی کلا راحت کار باهاشون، سریع تمیز میکنم که خراب نشه. امیدوارم که بخرید این دستگاه رو و باهاش غذای خوشمزه درست کنید. و اینکه قیمت این دستگاه من 2000 لیر خریدمش و فکر میکنم که توی بازار یه خورده گرونتر باشه. فکر میکنم تا 3000 تا هم من دیدم قیمتشو، ولی من از ترنیول خریدم و خیلی هم